انسان چه در گذشته‌های دور و بر جداره تاریک غارها و چه امروز بر روی دیوارهای نورانی نمایشگاه‌ها و موزه‌ها مبهوت آثاری ساخته شده به دست خود بوده که آنها را هنر می‌نامد. اما به واقع هنر چیست؟ آیا می‌توان تعریفی کامل از هنر صورت داد که تمامی این طیف وسیع از آثار در دوران‌ها و جوامع گوناگون را شامل شود و هر اثری که با این تعریف همخوانی نداشته باشد بدون توجه به تبلیغات و ارزش مادی آن خارج از دایره هنر قرار گیرد؟ اگر چنین تعریفی وجود داشته باشد، باید بتوان به کمک آن آینده پیش روی یک اثر هنری و سرنوشت جریان‌های هنری پشت آن را پیش بینی کرد. همانطور که می‌دانیم، امروزه دو رویکرد مشهور درباره هنر وجود دارد. یک، نگرش هنر را امری به کلی جامعه شناسانه تعریف می‌کند. این رویکرد نومارکسیستی هنر را بر ساخته اجتماع می‌داند و معتقد است کارکرد آن در چرخه خرید و تبادلات اقتصادی بازار فرهنگ خلاصه می‌شود. اما نگرش دیگر که همان رویکرد پسامدرن است، هنر را امری به کلی قراردادی و فاقد معنا قلمداد می‌کند که در هر جامعه‌ای به شکلی متفاوت تعریف می‌شود و این تعاریف هیچ وجه اشتراکی با هم ندارند. البته این دو نگرش با یکدیگر تداخل‌هایی دارند و هر دو دیدگاه هم در مبانی منطقی و هم در بروزهای تجربیشان نادرست و نارسا هستند. اما چهارچوب نظری زروان و نظریه منش‌ها با رویکردی سیستمی به هنر می‌نگرد. یعنی در این سرمشق مفهومی هنر زیر شاخه‌ای از منش‌ها و زیر سیستمی در سطح فرهنگ است که بر محور ادراک زیبایی شناسانه سازمان پیدا می‌کند. به بیان دیگر، هنر شبکه‌ای از آفریده‌های فرهنگی یعنی منش هاست که به خاطر پیوند خوردن با دو قطبی زیبا زشت از سایر بخش‌های فرهنگ متمایز می‌شود. اما چون درک زیبایی و زشتی در سطوح عصب شناسانه ریشه دارد و دستاوردی تکاملی است، از این رو برخی از الگوهایش فراگیر و جهانی هستند. بیشک سلیقه‌هایی که تحت تأثیر این الگوی جهانی به وجود می‌آید، زیر تأثیر جریان‌های سیاسی و دوران‌های تاریخی و ساختارهای اجتماعی تغییر شکل پیدا می‌کنند. اما خطاست اگر فکر کنیم سلیقه یکسره به دست نهاد ساخته می شود و سلیقه افراد که از جنس عصبی روانی است در آن تأثیری ندارد. اما خود زیبایی نیز با دو متغیر تعریف پذیر است. نخست بازنمایی. تقلید و بازسازی چیزهای طبیعی که مثلا در هنر فیگوراتیو تبلور می‌یابد و دوم تقارن که در هنر انتزاعی و هندسی نمود دارد. و به خاطر این دو متغیر یعنی بازنمایی طبیعت و انتزاع هندسی است که آثار هنری باستانی هنوز در چشم ما هنرمندانه دیده می شوند و به ما امکان می دهد که به صورت شهودی آثار هنری جوامع مختلف را ارزیابی کنیم. در رویکرد زروان تمامی منها به عنوان سیستمی پیچیده سعی در بیشینه کردن قدرت، لذت، بقا و معنا دارند که با سرواژه قلبم نامگذاری شده است. از این رو زشتی و زیبایی در واقع با نمودهای قلبم یا ضد قلبم یعنی بیماری، رنج، ناتوانی و پوچی پیوند دارند. با این حال اثر هنری که یکی از ارکانش بازنمایی طبیعی است، اگر امر زشت را با چیره دستی بازنمایی کند، اثری زیبا خلق می کند. بنابراین امر زشتی که زیبا بازنمایی شده باشد، مثل تابلوی سبد میوه های پلاسیده کرواجیو زیباست. اما اثری که بسا موضوعی زیبا داشته باشد اما زشت بازنموده شده باشد زشت است.
مثل هنرهای مدرن فرمایشی که به سفارش احزاب قرار است آزادی و بهروزی و پیشرفت، یعنی اموری زیبا که سبب افزایش قلبم می شود را نمایش دهند. پس زیبایی یا زشتی اثر هنری به خود اثر مربوط می شود، نه موضوعی که نمایش می دهد. به این ترتیب نتیجه می گیریم هسته مرکزی هنر زیبایی است که در همه جوامع و همه دورانهای تاریخی پایدار و ثابت بوده است. زیرا پردازش عصبی امر زیبا در مغز کارکردی تکاملی دارد. یعنی هنرمند با خلق زیبایی توانمندی پردازش مغز خود را به جفت مورد نظرش نشان می دهد. درست به همان شکلی که در آواز خواندن قناری یا پر طاووس یا رقص عنکبوت‌های جهنده مشاهده می‌کنیم. پس زیبایی امری جهانی است که حتی دامنه تعریفش از گونه انسان هم فراتر می‌رود و به همین دلیل پرهای طاووس و قرقاول یا آلاچیق‌های تزیین شده‌ای که مرغ آلاچیق برای جذب جفت درست می‌کند در چشم ما هم زیبا می نماید. با این وجود نهادهای اجتماعی سعی می کنند زیبایی را به خدمت گرفته و دستکاری کنند. آنها از طرفی هنجارهای جمعی را بر تولید و دریافت امر زیبا تحمیل می کنند و از طرف دیگر معناها و دلالتهایی را به آن نسبت می دهند و جریانهایی فرهنگی تولید می کنند. اما این تمام ماجرا نیست و چون هسته مرکزی هنر زیباست، آن شبه هنرهایی که تحت فشار نهادها شکل می‌گیرند به این خاطر که بند نافشان به امر زیبا بند نیست، پس از انقراض آن جریانهای فرهنگی و بی اثر شدن آن نهادها اعتبار خود را در مقام هنر از دست می‌دهند. در ایران زمین یک دستگاه منظم فلسفی وجود داشته که صورت‌های مختلف زیبایی از موسیقی و شعر گرفته تا معماری و نقاشی و خط را در یک دستگاه نظری صورتبندی و فهم می‌کرده است. دستگاهی که اعتبارش امروز به قوت خود باقی است و اصولاً اهمیتش در این است که از زیبایی همچون امری عینی و تجربی و فراگیر پرسش می‌کرده و از ابزارهای عقلانی و ریاضی برای صورتبندیش استفاده می‌کرده و شناخت این گنجینه گرانبها به ما در فهم و آفرینش هنر یاری می‌رساند.